چند تا نصیحت به خودم. Replace habits. بعضی عادتها رو عوض کن. TV series marathons with sleep. تماشای طولانی و ماراتونوار سریال رو با خواب عوض کن. Fast food with homemade food. فست فود رو با غذای خونگی عوض کن. Toxic friends with mentors. دوستان فرصت طلب و منفی رو با کسانی که میتونی ازشون چیزی یاد بگیری عوض کن. TV with exercise. تلویزیون رو با ورزش عوض کن. Complaining with gratitude. گله و شکایت رو با شکرگزاری عوض کن. Overthinking with action. زیادی فکر کردن رو با عمل عوض کن. Blame with responsibility. سرزنش کردن و مقصر دونستن بقیه رو با مسئولیت پذیری عوض کن. If you're tired, turn the phone off and go to sleep. اگه خسته‌ای تلفنتو خاموش کن و بخواب. If you are depressed, walk in nature and spend time with animals and friends. اگه دپرس و ناراحتی در طبیعت قدم بزن. با رفقات و حیوانات وقت بگذرون. If you're angry, exercise. اگه عصبانی هستی ورزش کن. If you're jealous, focus on yourself and your unique qualities. اگه حسودی روی خودت تمرکز کن. روی خصوصیات منحصر به فرد خودت. If you're anxious, be more mindful. اگه مضطربی بیشتر مراقبت کن. بیشتر اندیشه کن. Replace sorry with thank you. ببخشید رو با ممنونم عوض کن. Instead of sorry I'm late, say thank you for waiting. به جای اینکه بگی ببخشید دیر کردم، بگو مرسی منتظرم موندیم. Instead of sorry I forgot it, say thank you for reminding me. به جای اینکه بگی ببخشید یادم رفت، بگو مرسی که یادم انداختی. Have a new mindset. یه طرز فکری جدید داشته باش. Kill your ego. غرورت رو بکش. Value love. برای عشق ارزش قائل باش. Keep your smile. همیشه لبخند بزن. Ignore gossip. پشت سر بقیه حرف نزن. Distance jealousy. از حسادت فاصله بگیر. Acquire knowledge. همیشه یاد بگیر. Your mindset is like a magnet. طرز تفکر تو مثل یک آهنرباست. If you think of blessings, you attract blessings. اگه به چیزای خوب فکر کنی، چیزای خوب به سمتت میان. Always cultivate good thoughts and always remain positive and optimistic. همیشه افکار مثبت پرورش بده. همیشه مثبت و خوشبین باش. You need 4 hobbies. تو 4 تا عادت نیاز داری. One to make you money. عادتی که برات پولساز باشه. One to keep you in shape. عادتی که کمک کنه رو فرم بمونی. One to keep you creative. عادتی که تو رو خلاق نگه داره. And one to build knowledge. و عادتی که باعث بشه یاد بگیری. Happy people don't show off. آدمای خوشحال فخر فروشی نمی کنن. They talk less. کمتر حرف میزنن. They learn daily. هر روز چیزی یاد میگیرن. They help others. اونا به بقیه کمک میکنن. They laugh more. اونا بیشتر میخندن. And they ignore bullshit. و اونا آدما و چیزهای مزخرف اطرافشون رو بیخیال میشن. انگلیسی ساده است.